یاد خداوند یکتا و به همتا. بیننده های خوب تلویزیون آریانا، سلام، وقتتان بخیر. ما به ولایت پروان آمدیم، شهر چاریکار و منطقه اوپیان شریف، جایی که در سوم عید مردم این منطقه یا این محله شاهد اولین سیلاب بودند و از جمع متضررین هم همچنان در این منطقه زندگی میکنند. شما گزارشات متنوع دیدین از طریق رسانه‌های دیداری، چاپی و صوتی. ما هم آمدیم که پهلوهای دیگه قضیه اگر باقی باشه او را به نمایش بگذاریم و در گزارش خود جاگزین بسازیم تا شما بیشتر آشنا شوین و با فراز و نشیب این سیلاب زدگان و یا آمدن سیلاب و یا با متضررین آشنایی بیشتر پیدا بکنین. وکیل منطقه را همچنان با خود داریم. اینا با ما همکاری میکنند در رابطه با بعض موضوعات و بعض ندانستنی هایی که ما تا هنوز یا دانستنی هایی که تا هنوز ندانستیم. ما در اون مورد ما را همراهی میکنند. وکیل صاحب، تشکر از شما همچنان که همراه ما هستین. فکر میکنم سیلاب از اینجا شروع شده. بله، تشکر از شما و از تمام همکارای شما تشکری میکنیم. ساعت سیلابایی که پایین شد از این قسمت کوه، اینمی کوه باعث شده که آب را جمع بکنه و بالاخره از طرف بالاخره دینمی مسیر آمد که سرش از اینمی شروع شد. اینی خانه را میبینی که با چشم خود شاید اولین بار به این خانه سرایت کرد که از این واسه اینمی تو میریم به طرف پایین که چندی خانه. این خانه از شماست؟ چند شب بود، چند بجه بود که بالاخره آمد سیلاب؟ 2 بجه شب آمد. 2 شب بود. شما خواب بودین؟ خواب بودیم. بله. چطور فهمیدین که سیلاب آمدن؟ خود سیلاب آمد، یک زلزله کرد، بعد از او فهمیدی همین خورسی خانه ما گذشت. زمین لرزه شد؟ بله، لرزه پیشا لرزه قائم داشت. موقعی که لرزشش قرار کرد شرنگاس کرد، آب داخل خانه زد. ما از سر دیوار زمانی که آب آمد شما نفهمیدید؟ نه، ما تجربهش نداشتیم، نمیدونستیم که چی است، یا نمیگفتیم زلزله است. با بعد از او از عرسی طفل خودم و خانم فرار کردیم، گریختیم. میشه ببینیم راه است از طرف؟ بله جان، راه است. ببین که بریم. اینجا اتاق نشیمن بوده. این از اینجا کاب زد، از داخل خانه برآمد. مستقیم یک دفعه دیوار ازت خراب کرد. اینجا ارسی بوده حتما. بله، اون ارسی رو هم شیشه شکستانده. گل سنگ تا اینجا زد، آب تو که چی شد. حتی این سرتاق هم زده با می. بله آجا. گادر هم بوده. تاق زده بودین چطوره؟ تاق زده ما. خب پایین میریم؟ بله. کس خونه است؟ داخل خونه. نگاه به چیز داخل زد، گل سنگ نبرد. آب آمد، ما از ارسی. خب گل سنگ نامد؟ گل سنگ نه، صرف آب آمد. فقط آب آمد بس. شما از اونجا فرار کردین کدام طرف رفتین؟ از اینجا. چقدر خیلی خطرناک بوده. شما از این ارسی پایین شدین؟ بله، این از ارسی در کوچه انداختیم. طفلا رو از اینجا پایین کردین؟ سیاسرا رو از اینجا پایین؟ بله آجا. دم 2 شب؟ بله، 2:30 بجه شب. از این ارسی در پشت دیوار گوری فرار کردیم. رفتین خانه همسایه؟ بله، همسایه خیلی بینن جا. این طرفا خب ایرای دروازه تان است؟ بیاین بیرون برایم. واقعا این بیخی یک حادثه عجیب بوده.
خب وقتی شما آمدین از اون طرف فرار کردین اصلا آب داخل دریا بود آب گل سنگ تا اینجا آورده بود. تا این قسمت هم آورده بود با ما زیر اون دونو خانه همسایه گرفته. اصلا اونجا یک پل هم است نه؟ بله آب. از زیر از اون پل باید هوا بره پل هوایی کفش فهمی پخته کنین موقعی که چیز از پل نداره. خب زیرش خالی نیست؟ بله نه زیرش خالی نیست. خانه شما اینجاست؟ خانه ما صاحب این خط سیر است. اینی خانه تان است؟ اونجا بجام ماست. اینیش که بجام یکی رحمت الله نام داره بجام از او از بیچاره شما محاسب دیدین؟ متضرر شدین؟ آسیبش با مفلیس که یک خانه و یک 15 متر دیوار شخصی از مرا برده. این طرف این نمره بیادره که رحمت الله نام داره زیر مکمل برده. از شما از داخل اولی معلوم میشه چقدر متضرر شدین؟ یعنی تخمینا در برو حساب کنیم یک 9 متر خانه بود و دیگه یک 15 متر هم دیوار. ببینیم یک دفعه. وکیل صاحب چی شدن؟ هستن بارین خیر در کار خود باشه. این دومین خانه است. وقتی سیلاب میاد اولین خانه رو خراب میکنه بعد دومین خانه میرسیم. کدام طرف رفتن؟ پیش میریم؟ این دیوارتان تخریب کرده؟ دیوار تخریب این خانه بود. دیگه نو چی کرده بودن زد ایران شفا کرد خراب کرد. این دیوار رو در شفا کرد. خب این سنگکاری بوده؟ این سنگ دیوار چپا کرده؟ این سنگکاری بود اون نشخه اون قش. ایرجا و این چیزا رو نو بسته کردین؟ این نو اینا کار کردیم نمی چند روز کمک لوتیدیم و این خانه ما از بین رفتیم. این پرانه خود خانه است؟ نه گل از ایران سرش برتافتیم. خب این گل است که سیلاب آورده؟ چپا کرده سیلاب آورده است. این سیل آورده. مگر معلوم میشه که این خانه زیر کار بوده. خانه خود جور نبوده. نه یعنی دیوار شکه بودن که زد. پس فکر میکنم که کمک دیوار بالا کرده بودین اونم دیوار کمی که بود همون خراب شده. یعنی خانه مکمل جور نبوده خراب شده. نه یعنی تو بود سر کار بودیم اون وای سر کار بودیم که اومد اینش چپا کرد. پس این خانه زیر کار بوده. یعنی خانه جور شده نبوده که تخریب کرده باشه. به اندازه‌ای که دیگران زیان دیده و قدر شما زیان اندازه است 20% 30% هر چی که باشه اون دیده مردم کار میکنن. خوب از کو طرف هم اتاق دارین اونجا زندگی میکنین؟ اونجا اتاق یک دالیزه که خورد داریم ما. بالاخره متضرر شدین اما نسبت به دیگران کمتر بله. چند شب بود شما فهمیدین که بالاخره سیل آمده؟ 2 بجه شب بود. ما در مسجد بودم زنگ زدم گفتم که طرف قربان الماسک میزنن 390 و می رقم یک سیل آمده بود. خب باز پشتکار از خواب بیدار کردم خودم داداش روپیان جد من ملاستم. باز ساعت 3 بجه بود که چی آمد سیل آمد خرابیش کرد. خود تو چه بودی آمدی خود رسال؟ نه آدم تلفن کردم نبودم خودم. گفتن که متوجه باشه که الماسک طرف قربان میزنه. حتما همین علامش معلومه که سیل میاد. خیر ببینید. بود. زنده باشین زنده باشین. خوب شد بخیر سر شما گذشت. کمی ثوابتون بخیر باشه که ثوابتون شود. ما این نمیره فقط هم قدر کار میکنیم که برای مردم بفهمونیم که چقدر مردم متضرر شده. مردم هم اصل واقعیت باید بفهمن. بله یک تصمیم خوبیش گرفته شوه. بله. با یک چهار پا که کمک شوه یا نشوه با این پرده مردم چاریش نمیشه. دیگه هم انسان نامبد میشه در منطقه و ساحه و ولایت و همه. تشکر ملا صاحب تشکر از شما. زنده باشین. این دومین خانه بود که متضرر شده اما اندازه هایش همچنان شما دیدین. او خانه جور شده نداشته اینجا. از اون طرف ما دیدیم. این خانه که درست کوچشونه بعد از آماده زندگی نبوده مقصد. آماده زندگی نبوده که مثلا یکی دو روز مونده بود که کوچشونه بیارن. تصمیمشون نمی‌بود. اما اون را خراب کرده. آب خرابش کرده. حالا کاملا خرابش کرده. چه؟ جز یک میدانی چیز دیگه باقی نمانده. این نمیال در طرفای ما جریان داره که از هر کسی خانهش خراب شده از هر کسی که خانهش ایتا می سروی میکنه. خب او را میمونیم برای ایتا بیاین که ما شما کار خود کنیم. فعلا اینجا خشک است. کدام وقت سال یا کدام ماهای سال اینجا آب میاد؟ فقط اینجا زمانی آب میاد که دینامیکو برف بارندگی باشه و قدر نمیاد منتها که جاله و باران شدید باشه باز میاد. زمان سیل بر باشه باز میاد. از این طرف نمیاد. دیگه یک سیل برای خشکی است که مردم خرید کرد فروش کرد کل دم سیل برا باشه.
مجبور شد که او بزنه اینا تو کلا گیره متاسف. خب مردم هم متوجه نبودن، فکر کردن مثل حال وار همیشه اینجا خوش سالی می باشه، آب نمیاد. خول بود از اولش این تو یک سیلبر بود، مگر مردم فهمید دید که این خانه شماست؟ از اینمیجا که زدن میتونن اینی دیوارتان فکر میکنم خراب کرده. اینمی دیوار دروازه اولی رو دیگه چپا کرده. دروازه اولیتون کجاست؟ دروازه اولی اون طرفه. دروازه خود دروازه را خیره، دروازه پاش نمیشه، اما این قدر دیوارتان خراب اینم کرده. خراب کرده اونم خراب کرده دیوار اوسونم خراب. دیوارم خراب کرده، اما اتاقا را خوب از خراب نکردم معلوم میشه. یک تا اتاق خراب کرده که شکست کرده، خشتای همسایه در سر بام افتاده. اونمو زور آورده. زور آورده شکست کرده. فامیل خو آسیب ندیده. نه نه شکر هزار بار. شما شو خبر شدین که سیلاب اومده؟ ما شو خبر شدیم. آمادگیتون گرفتین؟ نه دیگه من خودم نبودم، من اشتکای بود، اشتکای میگه همسایه ما برده بود. من خودم پل خمری بودم. من خودم نبودم. خوب شد بخیر گذشت. بخیر باش، تشکر. این فکر میکنم که چهارمین خانه آسیب دیده بود و یا خانه پنجم. خانه پنجم که دیوارشان هم میبینیم که چپه شده، همه طور است وکیل صاحب. دیوارشان چپه شده و دیوار خانه هم خراب شده و سقفش هم پایین آمده. این طرف دیوار دیگه که است پس خانه بوده، شاید یا هم خراب شده. این تقریبا این 50% است. این خانه است که 50% آسیب دیده. 50% آسیب دیده. مگر ما خانه‌ای داریم که در قسمت پایین که 100% فهمیدیم. 100% آسیب دیدن. 100% هم آسیب دیده ولی این طرف در این کوچه نرفته سیلاب. اون قدر زیاد تخریب نکرده، زیاد تخریب ما در می مسیر است. سلام بر شما، خوب هستین؟ کدام از خانه شما؟ اینی خانه شماست؟ شکل مسجد داره. میخی با همون کمان زده بودیم به یک شب خانه جور شد. خب خوب از زیاد خرابش نکرده، صرف این دیوارش چپه کرده. بود یک دیل تشناب و امام و تشناب و بعد رفت و چای سپتی که یارم گرفته رفت. بیاین کم پیشتر، اینجا خو اصل گپ از این قرار است. من فکر میکنم اینجا از سابق یک قول بوده، مثل دریا و استفاده. قول غی طرف بود، بله اینجا پشتی قول است، ما در سر پشته بودیم. من میفهم اینی سیخاین تا اینی قسمت آمده، معلومه تا اینی قسمت اتاق شما بوده. بله. اما شما داخل دریا جور کردین بیشتره. اینجا دریا نیست، پشته تاب اینجا. این پشته اینقدر خرد نبوده. میگم پشته همین پشته جوی پشته قول از اونو قسمت شروع شده. از اونو قسمت تا کجا؟ سیلبر او طرف است. او طرف بوده، یعنی اونو خانه پیش آمده؟ او خانه پیش آمده. اینجا سر پشته بود. دیوال آن تعدادش میبینید بلندی است. این گله 2 متر 1.5 متر زیر تعداد را برده و اینجا با قول بدل کرده. کس همکاریتان کرده حال را؟ احتمالاً کسی دیگه اینجا بود، اما تو که نمایش به مدرسه به مسجد میمانند دیگه دارالفاظ واری بود کسی که کسی کمک کرد بعد از این موضوع؟ اگه باشه با مو کسی که اینجا دارالفاظ پیش میبرد شاید با مو دیگه ما شما آسیب ندیدید؟ طال آسیب جانی الحمدلله نه. شکر بخیر گذشت، تشکر. وکیل صاحب شما خو باشنده از این محله هستین و از گذشته ها هم باور دارم که منطقه را پیش از این خانه جور شود حتما اینجا را دیده بودین. بله اینمی یک جر بود. یک جرش اینقدر خود نبوده، جر شاید زیاد کلان بوده. از دید من شاید این خانه هم پیش آمده، این طرف هم پیش آمدن. بله پیش آمد. پس گناه مردم هم است. گناه اینجا هم یک خانه. خب یک دیوار دانه کرده، خاله دیگه چی را خراب کرده؟ باشین کمی پیشتر بریم. سلام. اینی تشنا بوده؟ تشنا. بیاین مسعود. شما باشین وکیل صاحب میایم ما. او سنجتار هم خراب کرده. از اینجا خودم کم دل آفرین میکنم. این جگه کار نیست کردن که جای ما تنگه این خانه قبرستان واری کرده، این خانه رو سایکنه. این خانه را از کدام طرف خراب کرده؟ این خانه را از ایسا زد. این خانه گل کد بود نمیره عدین پری روزه میچکیم. این ما خزلیله داریم، ما بیوزن هستم. ما هیچ چیز زبردار خاله جان یک بیوزن چطور اینقدر خانه جور کرده میتونه؟ پدر زنده بود نه. پدرش زنده بود، یک دم که آمدیم زیر قرض گرفتیم ساعتی مغزی کرد. ساعتی مغزی کرد یه یال ما غمجانی بچه خوردم و پایید قرار دادم. این حال ما خود جغ داده نمیتونیم.
خو این خانه خیلی دیگه تال قابل استفاده تا نیست خاله. همینجا مامسا اینی کوتاه خواه کلش از سیل است. این کلش اصیلا اینجا که کود کردیم این کلش رکشای بچه ما اینه میره قرضه کشیده می رکشای بچه ما قرضش هم اینال پوره میشه این کل دا گلگور بود اون یعنی دکان داماد ما هست این 500 ما کرا میداد مال زیر گل شد مالش هم زیر گل شد. مال زیر گل شد کشیدش آنها کمینیم کم دمی خانه می دخترم شستال گریخت ما امی ویدیو را آمدیم امی گزارش هم میسادیم کسایی که میخواه کمک کنه ما نشان میتیم مردمه هر کسی که مستحق است هر کس کمک میکنه به کمکتان بکنه یعنی جل چپن ما اونو میافیم که یارو بشویم کل شب او پیدا نمیکنین سابق از کجا میگرفتین سابق دیگه تانکر میخریدیم تانکر 1.5 ساعت اجوی وقت میگه جوی خوش کرد ما از می در همسایه قمیاریم میخریم خلاص اینی را از طرف ما بگی خاله از جیب خودم خب بخیر هیچ کس را نگو بخیر تشکر هر کسی که کمکتان کرد میای کمکتان میکنه و ما همه گیر نشان میتیم که فلانی چقدر آسیب دیده هرچند این گزارش ها ساخته شده مگر هم بازم به گونه مستند ما میخواهیم که نشان میتیم بدون از اینکه یکی بیشتر ببخشین بدون از اینکه ما توجیه بکنیم که فلانی مستحق است فلانی مستحق نیست شما بچه سر ببینین که خانه ها در اوجا مواد سوخت داشتین تپی از چی است؟ خب مواد درست است خاله جان درست است یا هم تشناب چه سنگای خطرناک آمده در این تشناب این خانه را خود دیدیم ما و شما ما آمدیم یک گزارش میسادیم خب اما بازم از دید من مشکل مردم زیادتر است چرا متوجه نمی باشند که اینمیجا قول است اینمیجا جایی است که سیل میای همیشه خوی نمیره دیده خریدن که قول است در جایی که ارزان پیدا کردن گرفتن بزرگا میگه در قولی که سیل این کدام شهرک است کس توضیح کرده یا هر کس خود سر آمده اینجا را توضیح کردن کس که توضیح کرده کی است اینال مهم ای است کی ایجار شهرک ساخته و کی ایجار توضیح کرده بالاخره این شهرک رسمی حکومت هست شهرک رسمی نه زمینای قواله‌ای شان بوده هر کسی توضیح کرده از هر کس شخصی بوده اوه ایجار چطور زیادتر باز غوش ساخته و دیگه شهیدا داریم بسیار زیاد تقریبا 100% داریم اینجا خو کلا 50% و 40% منتها از این به پایین بسیار زیاد خطر بیشتر میشه از این پایین بریم آرام همین 3 روز پیشتر ما یک جسد از قسمتی که فرض مثال چند روز پیشتر؟ همین روز جمعه روز جمعه ما یک جسد دیگه هم که در پارچه نو از این پارچه نو در پارچه نوی دیگه برده بود یک جسد کشیدیم یک جسد اینم یک تعداد مردم که گم است تا که اینا خالی نشه مردم ها بیای از کسی هست که هیچ فامیلش معلوم نیست هیچ کسی تابال کسی کویش نامده یعنی افراد گم شده هنوز هم وجود دارن بله چند روز بعد از سیلاب شما جسد کشیدین؟ ما تقریبا از سیلاب امروز تاریخ 9 و 6 بر 4 بود که آبند بر چند خب یا 50% است دیوار از یارم خراب کرده دیوار از اونا هم خراب کردن این دیوارا کلش دیگه کسب همین قسمت های سطحی هست اینی مکمل این خانه مکمل تخریب شده کاملا این خانه شهید داشته باشن ممکن نداشته شهید داره این خانه کسی هست اینجا گپ بزنیم امرایشان؟ خب این خانواده میگن شهید داره واقعا این خانه را فکر میکنم تنها دیوارش تخریب کرده دیگه آسیب نخواد دیده باشن بزرگا بکنیم
دینمی روز حوالی که دینم اینجا آمد سیلاب آمد انجینر حوادث اول صبح و انجینر ولایت که والی صاحب روان کرده بود. دیگه ما یک تشکری میکنیم از وزیر صاحب حوادث که خودش آمدن داخل صحنه شدن، از ریاست حوادث ما بسیار یک چیز متوجه باشین وکیل صاحب، آمدنا فرق میکنه. آمدنا کسی که میایه فقط بر دیدن میایه، اما کسی که آمده باشه یک کار کرده باشه اونا رو با ما نام بگیرین کی بودن؟ اینمی ریاست باشه ایدقه مسئله کومندیس ایدقه ببخشید آمدن وزیر حوادث دولت پروان یک حالت اضطراری شد که تا فعلا ما دولت اضطرار قرار داریم. وزیر حوادث آمد از اینجا دیدن کرد، با چی کار کرد؟ مکمل فقط این اسکواتورها را کلش وظیفه داد. چند دونه اسکواتور آمد؟ اسکواتور بیش از 80 دانه اسکواتور دولت پروان آمد. 80 اسکواتور تمامش از طرف وزارت حوادث؟ وزارت حوادث، وزارت دفاع، وزارت فایدامه، از اینمی کلش مربوط شد تحت پوشش ریاست حوادث پروان. تشکر. خانه خودت کدام از بیادر؟ خانه ما اینمیجا است. اینمیز. خب چی شده؟ سیل برده شه اینمیجا هر کسی میاد نام میگیره، اسم ولایت میگیره، میخیزه میره، چیزی به ما نمیتن. کسی از فامیلایتون آسیب دیده؟ نه سوی فرار کردیم خودمون ترکی. درست است. سوی این حالی که کسی نامده کمک نکرده چی ضرر دیدین شما در این حوادث؟ در این حوادث به ما 3 اتاق بود برده. در کجا بود 3 تا اتاق؟ یک اتاق این ترکی. یکی اتاق خود در او قسمت بوده؟ یک ترکی، یک دیگه اینجا بود. یک اینجا لب دروازه بود، اینجا دروازه کوچه ما بود. 3 اتاق تا نبردن. دیگه یک موتر کورولا داشت و اینجا بود کلا معلومه به میامسا عموم سرگل سنگ شد بردیمشم به اینجا. دیگه یک موتورسیکل دو پلکه داشتم اینجا زیر گل سنگ شد. دیگه تو ذخیره او داشتم اینجا تاکوی استایر زیر گل سنگ شد. این خانه تون جور مانده؟ این خانه ما جور مانده. این طرفای ما رو. کسایی که زندگی هم میکنن امرایتون وارا متضرر نشدن؟ نه فاز خدا. همین که بخیر گذشته یام یک گپ کلان است، اما ای که کی میای کمک میکنه انسانای خیراندیش پیامتون این ما میرسونیم. هر کسی که مستحق است، هر کسی که کمک میکنه بیا کمک کنه. سلامت باشه، زنده باشه، بخیر. تشکر. کل دنیا میبینه در هیچ کدام اختلافی نیست، در هیچ کدام واسطه بازی هم نیست. خب صدایتون مردم میشنوه و تصویرتون هم میبینه. من مسعود میخوایم اون طرف برام. اونو خانواده قربانی داشته؟ آجا نه ما همسایه ما 4 دانه قربانی. خب از اینجا بالا میشیم. خیره. نه من نمیشم آگار. خیره. خودت وکیل صاحب میشه باشی همونجا. خیره. سلام به همه. انشالله خوب هستین. باشین میگن قبل نتین که هنوزم کرونا مانده. نه انشالله نه. این خانه از کی است؟ اینجا خانه ما بود. یعنی میگه فعلا شما سر خانه استاد است. بله اینجا 2 فامیل. اتاقت بوده؟ اتاق 2 اتاق بود و آشپزخانه. دیگه مکمل یعنی فعلا شما سر این خانه ما استاد است. یکی و دوم دیگه 2 فامیل بودیم. یک فامیل دیگه اونجا است که 4 تا شهید شد. 4 نفر شهید شد. کیا بودن؟ یک کاکای سفید بود، یک تام سونوش بود، 2 تا نوستگاکاش بود که از اون جمله یک نوستگاک که شینی آسمان ده که از یک فامیل کی چی از این دخترک میشد قربانی؟ این مامای شما مامای از دخترک هستین؟ و او تفلکایی که قربانی شدن چی از اینا میشد؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. اسم ما حبیب الله از ولایت پروان رسوالی سید خیل. اینمی خانه که میبینید اینمی حالا شده یک فیچی فامیل 5 نفری بودک. خوارداده بود که کاکایم پدر از قبلا فوت کرده بود. همشیره ما بیوه بود بیچاره. اینمیجا زندگی میکردن. نمیایی که جماندن ایجا خانه دی بیادر بودک که میششتن یا رفته بودن میمان جایی. با ایجا همی خانه ما که بابیش آمده بود. همی 4 نفره که همشیریم بودک، خواردادیم بود، دیگه خواردادیم بود، کاکایم بود یا کلشان شهید شدن. دیگه اولی کسی زنده نپاییده. امو شهدا گفتم چی از تفلک میشد؟ شهدا ای چیز بود، مادرش بود، بابیش بود، خوارش بود، بیادرش بود. حالا از امروز دختره کی مانده؟ پدرش هست؟ است ماما. نه پدر خو نداشت. پدر قبلا نداشت. من مامایش بودم پیش. حالا مادرش هم نیست؟ بله. خواهرش هم نیست؟ نه. امروز کی زندگی میکنه؟ فقط خور بیادر من نمانده از؟ نه. فقط تنها خودش مانده؟ بله. نام که چیز دختره؟ گلروزه. گلروزه. مکتب میخونی؟ آفرین. صنف چند هستی؟ صنف 6.
صنف 6 مکتب هستی. یک وقت کلان شوی مکتب خلاص کنی میخوای چیکاره شوی؟ دکتر. آفرین. پدر تا خود دیده بودی؟ پدر ما نو پیدا شده بودم پدرم فوت کرده بود. پدر تا کجا فوت کرده بود؟ پدرم در پلخمری. چرا فوت کرده بود فهمیدی؟ چی کاره بود؟ گلکار بود. به مرگ خود فوت کرد؟ ندیده بودی پدر تا گفتی؟ نه. و او خوارک و بیادرکت که شهید شد چی نام داشتن؟ یکی بیادرم نامش اشمت بود، خوارم فیروزه. از خودت کده خورد بودن یا کلان؟ کلان بودن. از خودت کده کلان بودن؟ خب امو شب که سیلاب آمد خودت کجا بودی؟ سید خیل میمون رفته بود. خودت نبودی اینجا؟ نه. خب وا در خانه بودن؟ اینا نبودن به این خاطر ماندن، اگر نه خدای ناخواسته اینا هم نبودن. فامیل ما هم نبود و ای هم نبود که ما کسایی که نبودن اونا زنده ماندن. کسایی که مانده بودن تمامشون جسدایشون یافتین؟ بله جسدایشون یافتیم. خوارک و بیادرک که از دست دادی کدامش از زیاد دوست داشتی؟ اردوشه؟ با هم بازی میکردین، ساتری میکردین؟ چی کارا میکردین با هم وقتی یک جا میبودین؟ قرصکان میکردین، ترکان. چند روز از که نیست همراهید؟ 20 روز. 20 روز شد. حتما گریام کردی؟ جگرخون خوش شدی. اما باید صبر بکنه کس نی؟ آفرین. بخاطر کسایی که مکتب میخوانه میفهمند که هر کس در یک سنه که میرسه حتما یک روز فوت میکنه. این قسم خارک و برادرک و مادرت هم رفت، اما قسمه که پدرت رفت تنها ماندی. حالا باید درس بخونی آینده تا بسازی. همونطور است؟ که یک وقت کلان شوی، یک دختر جوان شوی، یک کاره شوی، باز همه بگوین که دختر فلانی یا خواهر فلانی ببینن که چی کاره شده. گفتی میخوای چی کاره شوی؟ دکتر. خلاص دیگه یک دکتر نامدار در ولایت پروان شوی. همه مردم حسودی بکنن بگوین ببینین که نه پدر داشت، نه مادر، نه خواهر، نه برادر، اما به زور بازوی خود بالاخره یک دکتر بسیار مشهور شده. همونطور است؟ بسیار خوب. حالا امروز شما زندگی؟ بله امروز زندگی. کجا شما زندگی میکنید؟ ما سید خیل زندگی میکنیم. سید خیل زندگی. این دخترک دیگه از اینجا اوجا میره همیشه؟ همیشه اوجا میره. زندگیش از اینجا خلاص؟ از اینجا فعلا. کاکا عمه چیز ندارن؟ کاکا و عمه دارن، یک تا جرمنی است، یک دانه کاکایش دیگه معتاد است دیگه، کسی نیست که غیر ما. کاکایش که جرمنی است حتما کمک میکنه. تا فعلا در این حالت بودن کمک نکرده بودن دیگه. یعنی که یتیم بودن کمکش نمیکردن؟ نه. ما به می دختره که از جیب خود یک ذره جیب خرچی میتونم اگر اجازه شما باشه. ما از هیچ کس نیسته، فقط از جیب خودم میخوایم بتون برش. اینی 3000 افغانی از خودت باشه. خب مامایت خونه میگیره ازت؟ نه کل پیسه خوش از هر کسی بودم. این دختره که ما همیشه شما را پیدا میکنیم، همیشه شما را پیدا میکنیم و من این را وعده میکنم که اگر کسی دختره که کمک کرد یا نکرد، من این دختره که تمام مصارف مکتبش ما به دوش خود میگیرم تا صنف 12. تشکر، بخیر باشه شما. و همیشه ان شاء الله وکیل صاحب اینا رو یافته میتونین برای ما. هر لحظه که بخوای پیداش میکنین. اینمی خانواده را به من پیدا بکنین، فقط نمیخوایم که طفلک باردوش شما باشه. همین که شما کمکش میکنین، فقط راه و چاره نشانش میدین و شب و روز همراهتان میباشه تا صنف 12 تمام مخارج داریم که یک روز بخیر صاحب کار و کمال و وظیفه شود. بخیر باشید. و احساس خفگی نکنم. تشکر از شما. زنده باشید. قسمت‌های پرچینو که رفتیم همچون افراد طفلکایی که بی سر نوشت مانده بود، جنرال صاحب سالم الماس تقریبا یک 20 نفر که دونموجه بود، این 20 نفر کل مسئولیتشان از این صنف اول گفت تا صنف 12 از 12 تا پنتون تا دکترا گفت کلا خرچشان نمیتم و مسئولیت این 20 نفری که دونمو سایه پارچه نوت دید و دید کرد، گفت کلا مصرفش از این لحظه تا آخرین لحظه. بسیار خوب. ما هم از طریق تلویزیون میگیم کسانی که می لازم میبینن شما بر جنرال صاحب الماس همچنان دعا بکنین که چون این انسان خیراندیش است، حداقل آینده کودکار در نظر گرفت. خیر ببینن. میریم پایینتر. این خانه از خودت است خاله؟ بله بیادر. کسی اوگار نشده؟ کسی اوگار ما. کیا زندگی میکنه همراهت؟
اینمی بچه ماست، اینی بچه ماست. آنو 4 تا آنیم کنم طفلک یتیم در خانه خو بودم که یک دفعه قدم بشونم گگ مرا بیدار کرد. گفت مادر من خودم کرستم. گفت بخی مادر که سیل آمد. تا که سیل آمدنی گفته نمی دو خانه پان بالا رفت داخل آن بری خانه را ببینی آن سعی کنی ببانی. تا که من خواستم چریق پیریق کردم من نفهمیدم که وقت همسایه برآمدین. بیرون که برآمدم که برایم اینه میره رای کرد می پاش می واس که رفت که دگل گور شد. پس چیقدر گفت داخل بریم برآمدن میشه که ما برایم. آمدم که هر قدر چیخ میزنم من کسی را نمیافم که زینه ببانم رای خانی همسایه برایم. خو یک بچه همسایه نزوج آمد دست ما را گرفت اینه متورنا به می بیخ دیوال گل بود لا او بود لای نبود. ما را کشید خانه و همسایه رفتیم. از خانه و همسایه رفتیم. یک 6 تا نمک کشتکای خورد ریزه 3 تا که خودم است به مادر هستن. پدر دارن مادر ندارن. پدرشان دیگه زن گرفته که یا کدام آرزو نداره یا در پیش ما هستن. کمو زن دیگه 3 تا که طفل ازو داره او جداست. او در پلیسی است هستم در پلیسی. ما که نمی کنم 3 تا یک طفل یتیم به مادر که یکیشونوس یکی دیگه شامجا پشت او رفته. این دینی خانه زندگی میکنم خدا راستی باشه که 15 16 رو شد. نه او میافم نه. خودت چی کار میکنی بیادر؟ من خودم کراچیوان حتی نمیلی چاره کار نمیلی بازار کار غریب میکنم. من پای ما بعد از وقتی بود این مشکلات ها برام آمد از کار ماندیم از غریبی و ماندیم دست دانم هستیم. کمک کن برام فعلا دیگه چیزی نشد از کسی ببینیم تو درد بدل خاک بسر این چیزا بارم ماندیم دیگه. خدا کمکت کنه. ایدیر خاله جان بگی کس نبینه. پوتش کن. خدا نگهی. خب بیاین که بریم. این سنگار سیلاب آورده. این سنگار مکمل سیلاب آورده. از این که کلانایش اومده پایین. از این کدام سنگای کلانه است؟ از کو پایین کده؟ این سنگ از زیر پایش است. این سنگار از زیر پایش است. این سنگار مکمل این سنگار. این قسمت این خانه را خراب کن. این خانه 100% است. 100% کاکا سلام. انشالله که سوگار نشده. نه کم زیر گل شده این پایایشان نده. سیاه گشته و چی شده. خوب شده دیگه حالا کمه. خوب است دیگه. قراری دیگه شما. زنده باشی کاکا. چی حال است؟ هیچ چیز نمانده. فقط یک تشناب مانده بس. تشنابم خدا. اونو خانه با شماست پختکاری؟ نه نیست. چند اتاق داشتین اینجا؟ اینجا 4 اتاق بود. یک اتاق تو بود، یک تام اینجا بود. یک تاکو اینجا بود، یک خانم اینجا بود، یک تام دمی کنج بود. آشپزخانه 4 تا که یه چیز 5 تا بود. کی تاکو 5 تا دیوال اگه چیزی شام دیده باشه. کسی کمکتان کرده تا به؟ آره خیلی ببینیم تو نفر کمک کرده دولت مگم ندیده. من بخشی از خود میشناسم. خب صحیح بچه‌هایشان میشناسم خودشان چه قسم کمکتان شده؟ مواد خوراکی خبرتان رسید؟ همون خود رسید داده دیگه. خیر ببینم 5000 4000 2000 داده یک تا شده. خانه شاباد اونم قش شده دیگه. اما این خانه جور کردن خب پیسه زیاد میخواد. حداقل 4-5 لک افغانی میخواد یا زیاد میخواد؟ 5 لک بگو قماندان بگو یک خانه رو چند جور کردی؟ جور میشه. این خانه دوباره پس جور شود چقدر میخواد وکیل صاحب؟ اینا رو ما دوباره جور نمیمانیم بکنه به خاطر اینکه جناب رئیس جمهور آمد دولت ما از ولایت ما دیدن کرد که ما هم دردی کرد. ما تشکری میکنیم. بعد وعده کمک ها را داد که ما کسایی که خانهش کاملا تخریب شده سیلور است برای اونا یک خانه برشان وعده کرد یک بلاک برشان. کاش که قربانی نمی داشتیم. این خوب بسیار یک خبر خوش است. این خوب بسیار یک خبر خوش است. این خانه شما امین نمره چقدر قیمت داره وکیل صاحب؟ این امین نمره در حدود نمره سابق پیش از سیلاب در حدود 20 لک. 20 لک. اگر خانه بر از اینا بته شاید تا 50 لک قیمتش. خانه که بته دیگه از توفیر رئیس جمهور خب بالاتر از این گپا می باشه. شکر که بخیر گذشته و خوب است که یک ذره کمکت کردن. همین دل ما جمع شد که حداقل هم یک چند ماه خود زندگی کرده بتونی. تشکر کاکا.
تشکر از اینکه تا این لحظه بیننده گزارش بدین. اگر میخواین گزارش های قبلی بنده را بیننده باشین اینجا را کلیک بکنین و اگر میخواین گزارش های آینده را بیننده باشین اینجا را کلیک بکنین و اگر میخواین با شبکه جهانی آریانا همیشه باشین پس ما را سابسکرایب بکنین.